سلام دوستان عزیزم. برای از بین بردن چشم زخم و چشم نظر، اگر رفتی مهمونی و برگشتی حالت بد بود، سرت درد میکرد، احساس سنگینی کردی، یه راهکار بهت میگم انجام بده. انشاءالله که از چشم زخم و چشم نظر با این کار در امان میمونی. یه دونه تخم مرغ بردار، روش یک کم اسفند و نمک بریز، بنداز زیر پات بشکنه، بعد روش 7 بار صلوات و 1 بارم آیات الکرسی بخون. انشاءالله هرچی چشم زخم و چشم نظر ازت اگر حس میکنی تو خونت انرژی منفیه، حالت بده، اصلا دوست نداری تو خونه بمونی، احساس سنگینی داری، یا دعوا تو خونتون زیاد شده، کلن گرفتاری براتون زیاد شده تو خونه، این کاری که بهت میگم انجام بده، انشاءالله هرچی سنگینی و دعواه از خونتون میره بیرون. یه قاشق زردچوبه دور خونه بچرخون، همه جای خونه، آشپزخونه، هال، اتاق خواب، رو، حیاط خلوت، حالا هر چی که تو خونتون هست همه جا بچرخون. بعد بیار زیر سینک ظرفشویی، بریز تو کف دست راستت، بگی زیر شیر آب با خودش ببره. هرچی سنگینی و گرفتاری و دعواست این زردچوبه با خودش میبره. 1 بار امتحان کن ببین که چقدر این زردچوبه معجزه میکنه. راز رزق و روزی فراوون تو مغازه زدی، مشتری نداری، وسیلات همه دارن خاک میخورن، کسی نمیاد وسیلات بخره، مشتری نداری، کافیه این چند تا کاری که بهت میگم انجام بدی. اول که میخوای بری در مغازت، وقتی در و مغازه رو باز کردی 1 بار آیت الکرسی بخون، برو تو، بعد اسفند دود کن، بعد بیا بیرون، 1 کم جارو، 1 کم آب پاشی کن جلوی مغازتو، بعد 100 مرتبه بگو یا رزاق یا رزاق، 1 مرتبه هم بگو لا حول ولا قوة الا بالله علی العظیم. ببین که چجوری مغازت پر از مشتری میشه. و صدقه هم بذار کنار، حتما وارد مغازه شدی، این کارهایی که بهت گفتم انجام دادی، صدقه هم بذار، انشاءالله که مغازت پر میشه از مشتری. معجزه نمک زیاده، اگه بخوام براتون بگم ساعتها طول میکشه، یعنی انقدر این نمک معجزه داره، حاجت روایی داره، مشکل گشایی داره. کافیه سر هر ماه که میرسه 1 کم نمک ورداری بریزی بیرون از خونه، بعد آیات الکرسی بخونی، بعد صلوات بفرستی. کافیه فقط جمعه ها نمکدون خونتون رو پر کنی. وقتی که داری میری بیرون 1 کم نمک بریز توی کاغذ، بذار تو جیبت، وقتی بعد اومدی خونه نمک رو از پنجره بپاش بیرون. اینا همه برای رفع سنگینی، حسادت، چشم زخم و چشم نظره. 1 بار امتحان کن ببین چجوریه. دوشنبه 3 آذر شهادت خانم فاطمه زهراست. با هم میخوایم یک توسل گروهی و دست جمعی برداریم. کافیه از روز 5 شنبه که 29 آبانه 1 بار آیت الکرسی بخونیم، 1 بار دعای شریف حدیث کسا و 135 مرتبه هم صلوات بفرستیم و هدیه کنیم به خانم فاطمه زهرا. اگر حاجت داری، گرفتاری، مشکل داری، این توسل 5 روزه رو با من شروع کن، انشاءالله که حاجت روا میشی. چون خانم فاطمه زهرا مادر همه ماست، بیبی 2 عالمه،
محال دست رد به سینمون بزنه. انشاءالله که حاجت روا زد. جهت صلح و آشتی. سوره انعام آیه 105. پسرتون، مادرتون، خواهرتون، دوستتون، رفیقتون، دوست دخترتون، دوست پسرتون باهاتون دعوا کرد و میخوای تو دوست داری با اون آشتی کنی، کافیه آیه 115 سوره انعامو بخونی، فوت کنی بهش. اگرم پیشت نیست رو عکسش بخون و فوت کن. انشاءالله که برمیگرده آشتی میکنه. دوستان هیچ میدونین که چله نشینی چجوریه؟ هر که میخواد چله بگیره، اول همیشه میخوای چله رو شروع کنی باید نیت کنی، بعد صلوات بفرستی، بعد یک بار سوره هم، یک بار سوره توحید بخونی، فقط روز اول. بعد 19 مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم بگی. وقتی که روز اول خوندی تموم شد، آخرش هم میگی الهی آمین. بعد چله رو شروع میکنی تا روز آخر. فقط روز اول باید اینجوری چله رو شروع های گره گشا. این ذکرها باعث میشه هر گره کوری هم که داشته باشی باز بشه، مشکلت حل بشه. تنهایی هستی، تنهایی، افسرده‌ای، کسی نیست باهات حرف بزنه، سوره انبیا آیه 87 رو بخون ببین چجوری از تنهایی، از نگرانی در میای. اگرم میترسی، تو خونه تنهایی میترسی، ترس و وحشت داری، یا میخوای بری بیرون میترسی، یا یکی میخواد بیاد از اون میترسی، آیه 174 آل عمران رو بخون. اگر دشمن زیاد داری یا بهت حسادت میکنن، یکی هست حسادت رو میکنه، یکی هست حسادتتون رو میکنه، بهتون چشم نظر داره، بهتون چشم داره، سوره غافر آیه 44. بس برای دشمن و حسادته. اگر کسی بهت حسادت کرد، اگر حاجت مهمی داری، خیلی مهمه حاجتت، آیه 59 سوره کهف. دردها و مریضی ها کافیه آیات الکرسی رو بخونی. خودش آیات الکرسی درمان همه درد هاست. آخرش هم بگو الهی آمین. چند سالی دوستان موت شده، بعضی از دوستان یه کدهایی بهتون میدن، مثلا میگن این کد رو بخون پولدار میشی، این کد رو بخون بچه دار میشی، این کد مخصوص کد برای اینکه عزیز بشی. کدهای مختلفی بهتون میدن، ولی به نظر من و چند نفر که پرسیدم از اساتید، اصلا این کدا صحت نداره. به جای این که بشینی کد بنویسی، کد بخونی، کد حفظ کنی، یه تسبیح بردار، 100 مرتبه صلوات بفرست، 100 مرتبه استغفار کن، 100 مرتبه سوره توحید رو بخون، 100 مرتبه تسبیحات خانم فاطمه زهرا رو بفرست. ببین چجوری برات گشایش میشه، ببین که چجوری رزق و روزیت فراوون میشه، از در و دیوار برات میباره، مشکلت حل میشه، گرفتاریت برطرف میشه. به جای این که کدها رو بخونی، حفظ کنی، بنویسی، بذاری تو خونه، این کارا رو بکن. بعد دوستان یه راه حاجت روایی هم اینه که خونت همیشه تمیز باشه، هیچ وقت ظرف نشسته نداشته باشی، هفته یک بار جارو کنی اگه هر روز نمیتونی، همیشه کمد لباست مرتب باشه، همیشه حمومت تمیز باشه، همیشه آشپزخونت تمیز باشه، خاک نداشته باشه. این کارا رو که انجام بدی، رزق و روزی برات میاد فراوون. انگار که ذکر گفتی. تمیزی خیلی مهم. یک زبانبند قوی براتون آوردم که اگر کسی اذیتتون کرد یا پشت سرتون غیبت کرد، کافیه اینو بخونی. بخون و زبونشو ببر. کافیه آیه 9 سوره یاسینو بخونی. زبانبند قویه. به هیچ وجه نماز صبح یادت نره.
میدونین چرا؟ بعضیا میگن ما خواب موندیم، بعضیا میگن ما غذاشو میخونیم، بعضیا میگن ما نخوندیم یادمون رفت. دوستان نماز صبح مخصوص آقا ابا عبدالله حسینه. حتما نماز صبحتون رو بخونین. نماز ظهرم مخصوص آقا رسول الله است. نماز عصرم برای آقا امیرالمومنینه. نماز مغرب برای خانم فاطمه زهراست. نماز عشام برای آقا امام حسنه. پس دوستان این نمازهایی هستن که امامان پشت سرش هستن. تا میتونین سریع بخونین، نذارین قضا بشه. به خصوص نماز صبح. نماز صبح میخونی انگار داری با امام حسین حرف میزنی، با آقا ابا عبدالله داری حرف میزنی. انقدر این نماز صبح مهمه. اگر فکر میکنی طلسم شدی، جادو شدی، یکی طلسمت کرده، حوصله نداری، سرت درد میکنه، حوصله هیچ کس نداری باهاش حرف بزنی، حتی دوست نداری تو خونه بمونی، یکم گلاب بردار، روش 19 مرتبه بگو بسم الله الرحمن الرحیم، 7 بار سوره فلق، 7 بارم سوره ناس بخون. گلاب بریز تو آب پاش، بپاش دوره بر خونه و یکم هم صورتتو باش بشور. هرچی طلسم و جادو باطل میشه با پاشیدن گلاب و آیه های قرآنی. میخوای اعتماد به نفست بره بالا؟ هر جا میری خجالت نکشی؟ تو جمع نشستی بتونی حرف بزنی؟ خجالت نکشی حرف بزنی؟ از خودت دفاع. کافیه 80 مرتبه بگی یا حسیب و 7 مرتبه هم سوره کوثر رو بخونی. اگر خجالت میکشی بری جایی، حتما این آیه رو بخون، این ذکر رو بگو. حاجت روایی، رزق و روزی، دوری شدن از طلسم و جادو و باطل کردن، یه لیوان آب بردار، 8 مرتبه سوره کوثر رو روش بخون، بعد این لیوان آب رو بپاش دوره بر خونه، هرچی طلسم و جادوی هم از بین میره. دوستای عزیزم، تو این ایام فاطمیه هر روز دارم بهتون میگم حتما صلوات بفرستین، حتما نظر حلوا کنین، نظر شعله زرد، نظر شیر برنج، نظر تسبیحات خانم فاطمه زهرا، نظر نماز استغاثه دوستان، حتی شده 1 مرتبه بخونین، صلوات بفرستین، حدیث کسا بخونین، سوره کوثر بخونین، انشاءالله که خانم فاطمه زهرا دستتون رو بگیره، حاجت رواتون کنه. اگر دلتون شکسته است حتما نماز استغاثه خانم فاطمه زهرا رو بخون. اگر نتونستی بخونی صلوات بفرست. اگر باز نتونستی صلوات بفرستی، نظر تسبیح خانم فاطمه زهرا. دوستان حتما این نظر انجام. نظر نمک اصلا ردخور نداره دوستان. 5 بسته نمک میگیری، رو هر کدوم 1 بار آیت الکرسی، 3 مرتبه هم صلوات و 100 مرتبه میگی یا فاطمه زهرا ادرکنی. انشاءالله دلتون خوش، حال دلتون کوک و سلامت باشین. اگر با من آمنه گیلکی همراهی، کافیه چنل یوتیوب رو فالو کنی. التماس دعا. خدا نگهدار.